خوش اومدید به نوالیسم مدرن که درش شمنیسم کاستاندا رو به زبان امروزی تجزیه و تحلیل می‌کنی. خب بچه‌ها، تو این ویدیو میخوام یک کم بیشتر راجع به مکانیزم انرژی خواری پروازگران و موجودات سایه واسهتون توضیح بدم. اما قبلش اون بحثی رو که نیمه تموم گذاشتم توی ویدیوهای قبلی راجع به ساحران غیر ارگانیکی بود که در واقع قصد میکنن به طیفی از پروازگران بپیوندند. دیگه وقت نشد درباره مکستیس ها صحبت بکنم. جالب اینه که مکستیس ها هم جزو چنین دسته‌ای از پیوند دهندگان هستن بچه‌ها که پس از انحلال کالبد مادی خودشون به طور دوره‌ای و موقت کالبد شخصی رو تصرف میکنن و مثلا در مورد مستأجر که واضح انرژی انسان عادی براش کافی نبود دیگه، فقط به شکار ناوال‌های تبار خودش از سباستیان گرفته تا خود دون خوان و کارلوس میومد. و البته در این مورد رضایت ناوال شرطه ها، بر حسب عهدی که بین ناوال‌های یک خط ساحری، یک خط بینندگان وجود داره. با محاسبه ساده هم میتونید ببینید که در طول دوره جدید بینندگان تبار دون خوان، یعنی از حدود تسخیر مکزیک شما فرض کن مثلا 500 سال پیش، حوالی کشف قاره آمریکا، تا عرض به خدمت ظهور کارلوس کاستاندا، حالا مثلا 500 سال بگیریم، 8 تا ناوال ظهور کرد دیگه، حالا باز بگیم 10 تا. مکستیز کهن و مستاجر با هر کدوم وارد یک تعامل انرژتیک میشد دیگه، از زمان ناوال سباستیان بعد از تسخیر مکزیک تا خود کارلوس کاستاندا. بنابراین میتونید با یه حساب سرانگشتی به این نتیجه برسید که به طور میانگین از هر ناوال حداقل به اندازه 50 سال تونال انرژی حیات دریافت میکرد تا شکافش رو ببنده، که این نشان دهنده اینه که موجودات ارگانیک جبالی زیادی از انرژی حیات دارن دیگه. در واقع گله پروازگران رو از سایر لایه‌های کیهان به سیاره زمین دعوت کردیم ما. یکی از بچه‌ها قبلا سوال پرسیده بود چرا اینقدر به ما علاقه دارن، ما رو میخورند. به خاطر اینکه واقعا ما ارگانیکیم، اسممون رومونه دیگه، توده چگال که انرژی زیادی حمل میکنه. بنابراین شما میبینید که منابع انرژی برای بقا در کیهان محدوده، خیلی اوضاع شیک و پیک نیستش که خیلی راحت بری و هر لایه آگاهی و کماکان انرژی حیات هم در دسترس باشه. یه دیفالتی هست ولی خب محدوده. و مثال دیگه هم بخوام بزنم، مثلا ساحران غیر ارگانیک فرقه ماره پردار که اونها یه چارچوب مقیدتری دارن، بدون رضایت متفق اقدام به معامله انرژی نمی‌کنن و حاضرن برای درمان کردن بیمار هم حتی یا ارائه یه سری آموزش‌ها بدن اون سوژه رو موضعاً تصاحب کنن. خیلی از درمانگرها هم هستن، درمانگران شمن که باز دسته خیلی نادرشون که بدون اینکه بدونند چه میکنن یک مبادله انرژتیک چاره ساز رو بر روی یک بیمار پیاده سازی میکنند و شفاش میدند و در واقع در اون تعامل یک موجود غیر ارگانیک و یک کالبد انرژی احتمالاً تسخیر شده توسط یک غیر ارگانیک دیگه تحت راهبری درمانگر وارد معامله شرکت میکنه. خب اما روش انرژی خواری پروازگر چه شکلیه بچه‌ها؟ یه توضیح کلی هم بدم. با توجه به اینکه پروازگرها غیر ارگانیک هستند، پس واضحه که سطح‌های فیزیکی واقعا براشون مانع محسوب نمیشه دیگه، رد میشن، از موانع فیزیکی و مادی عبور میکنن و همه جا هستند، حتی تو دقت دوم هم پیداشون میشه. بنابراین میتونید ببینید که هیچ مکان و زمان امنی وجود نداره. فقط در دقت سوم هستش که دیگه کاری با ما ندارن و دلیلش هم چیه؟ به خاطر موقعیت معرفت خاموش پیوندگاه دیگه، چون گفتگوی درونی نداریم، کلا تفسیر نداریم و نیازی هم به بیگانه و پروازگر نیست دیگه. اونجاست که دیگه اصلا ربطی به ما ندارن. این نکته هم بگم که بچه‌ها، پروازگر بیننده هست ذاتاً، پس کالبد انرژی رو میبینه، به طور انرژی میبینه. اول با جهیدن به پیله تخم مرغی تابان ما، در واقع فضایی که کالبد فیزیکی ما در دقت اول درش قرار داره رو اشغال میکنه. بعد میاد با یه فرکانس خاصی که توسط ماتریکس که از چگالی اکتاو من جلسه پیش اشاره کردم براش کدگذاری و تعریف شده ارتعاش میکنه. یه فرکانس خاصی براش تعریف شده، دیفالتی داره، هر پروازگر همینطوره.
اون کد رو از ماتریکس دریافت که میکنه با همون فرکانس ارتعاش میکنه. کجا؟ وقتی که تو دل کالبد انرژی هست و در نتیجه به کمک نیروی همسویی پیوندگاه که باز قبلا بهش اشاره کردیم، کالبد انرژی شخص رو وادار به ارتعاش با همون فرکانس مفروض به طور هماهنگ میکنه تا هر دو تا بدن انرژی پس از مدت کوتاهی به طور همفاز مرتعش بشن. یعنی الان پروازگر داره مرتعش میشه تا کالبد انرژی اون شخص هم به همون ترتیب با همون فرکانس به ارتعاش وادار شه که در نتیجه در دقت اول تفاصیل احساسی بر آگاهی شخصی از جمله وحشت، خشونت، عشق یا هر حس دیگری حادث میشه. همه لرزش‌های بدن فیزیکی هم در حین استرس و اضطراب و ترس و خشم و سرما و غیره در قالب یک چنین مکانیزمی متأثر از شرایط انرژتیک پدید میاد. دقت میکنید؟ پس از همفازی اتفاقی که میفته، کالبد انرژی فرد شروع به اصطلاحاً تبخیر انرژی میکنه. همون بخارهای آگاهی یا لوش یا درخشش آگاهی که اشاره کردیم اون پوسته تابان ما رو میسازه و اون تبخیر که انجام شد بدن پروازگر اون رو جذب میکنه و نهایتاً فرایند انتقال انرژی بدین ترتیب شکل میگیره. این فرایند تا زمانی ادامه داره که فرد انرژی داشته باشه. یه سالک مبارز با یه ژست اقتدار هم به عنوان بی‌عملی میتونه به سرعت این فرایند رو قطع و متوقف کنه و با یه حقه خلاقانه پروازگر ملایمتری رو جایگزین کنه یا اصلا کلاً کات کنه، وارد سکوت بشه که دیگه کلاً خاموش بشه حملات، یا هم که میگم با بی‌عملی ها بتونه خلاصه یه جوری خودش رو از اون دام بیگانه رها کنه. یه ساحر کارکشته یا ناوال اصلا خودش تا این حد در دسترس پروازگر قرار نمیگیره تا دچار چنین ارتعاشات غیر شخصی مهلکی بشه. واقعا این هم از روش انرژی خواری پروازگر که گفتم این جلسه من توضیح میدم. پرسش: ما در حالت رویا به عنوان غیر ارگانیک از چه چیزی تغذیه میکنیم؟ ما از طریق بند سیمین کالبد فیزیکی وصلیم و کماکان از انرژی کالبد فیزیکی استفاده میکنیم. وقتی که ارگانیسم ما در واقع میمیره از انرژی فیوزات عقاب در واقع استفاده میکنیم. در حالت ارگانیسم این انرژی تفسیر میشه در دقت اول از طریق غذا و نور خورشید و اینها استفاده میکنیم برای تجدید حیات. در صورتی که تحت یک سری موارد انضباطی شما حتی میتونید فقط با انرژی خورشید زندگی بکنید، این تونال رو پریزرو کنید و از اون طریق کالبد رویا هم تغذیه میشه. به همین دلیل دیگه میگیم دقت اول به زمین وصله، دقت دوم به کیهان یعنی از اعماق آسمان میاد، به معنی همون فیوزات یا تراوشات عقاب، چیزی که حالا بعضی از مکاتب میگن دم الهی و اینا. درست؟ شما خواهید دید که اگر راه و رسم سیر در دریای تیره آگاهی رو بلد نباشید توی دریای فیوزات عقاب شنا کنیم، واضحه که انرژی برای بقای تو واقعی نخواهد ماند. باید هندلش کنی دیگه. واسه همینه که اشباح مردگان معمولی بلد نیستند و مزمحل میشه آگاهیشون پس از مدت کوتاهی، حالا چند قرن تونال کار نبی. پرسش 2: بشر پس از رفتن از زمین به عنوان غیر ارگانیک از چه چیزی تغذیه میکنه؟ ببینید تا زمانی که ما در جو زمین باشیم از پیله انرژی زمین استفاده میکنیم. دقت میکنید؟ وقتی هم که میگیم به دقت دوم میریم دلیل بر این نیستش که دیگه زمین کلا بایکوت میشه، نه، پیله انرژی زمین هست دیگه. حتی تمرکز سوم هم به پیله انرژی زمین متصله. واسه همین میگن که ساحرانی که به نقطه سوم میرسند تا زمانی اون حیات غیر ارگانیک رو ادامه میدن که زمین باشه. یعنی شما میبینید دیگه زمین خلاصه از چی تغذیه میشه؟ از فیوزات عقاب دیگه. یه جورایی اینا همه به موازات همه. حتی شما اگر به سطحی از آگاهی مورد نیاز دست پیدا کرده باشی، فرضاً سطح معرفت در حد چگالی 6 باشه، شما میتونید مثلا ورود کنید به جو ستاره‌ای که حالا در دسترس نقطه پیوندگاه شماست. خود ستاره هم انرژی داره دیگه و بنابراین شما از پرتوهای انرژی خود ستاره استفاده میکنید و کماکان از فیوزات عقاب. این قضیه به طور مشابه در تمرکز هر سیاره یا ستاره دیگری برقراره. دقت میکنید؟ یا مثلا یکی از بچه‌ها کاوش کرده بود که طیفی از موجودات غیر ارگانیک از یک تیپ خاصی از انرژی الکتریسیته استفاده میکنن برای ادامه حیاتشون.
داستان اینه که الکتریسیته هم باز از دل همین زمین و کیهان میاد دیگه. دقت میکنی؟ یک تفسیری در دقت دومه. منم به اون سرزمین موجودات غیر ارگانیک سفر کردم. شما مثلا پشت دستت رو میگیری یه حالت برق گرفتگی بهت میده، یه حالت باردار داره، مثل این شونه‌ای که به سرت میزنی جذب میشه. موی دستم مثلا جذب میشه به علف‌های روی زمین. خب نشون میده که یک الکتریسیته‌ای داره. ولی خب این تفسیر ماست. خود اون عرض به خدمتتون سرزمین از تجمع انرژی که توسط دقت سلسله مراتب غیر ارگانیک ها انباشته شده تغذیه میشه. و حالا دوباره اون انرژی از کجا میاد؟ باز از دل همین سیاره زمین یا مواضع دیگر نقطه تجمع که ما خلاصه میکنیم میگیم همون تراوشات عقاب. خیلی خوب بچه‌ها، بس تا اینجا کافیه. ویدیو نمیخوام طولانی بشه. یه نکته تلویحی هم خدمتتون عرض کنم. اینجور سوالات خارج از کتاب که میپرسید من دیگه منبعی ندارم بهتون بدم. فقط میتونم راهنمایی بکنم، رفرنس بدم به کتب کارلوس کاستاندا، یه سری کلیاتی رو از اونجا دریافت کنید. در این گونه موارد من دیدنهای خودم رو بهتون میگم و قرار نیست هر چیزی که من میگم شما خوشت بیاد یا بدت بیاد یا قبول بکنی رد بکنی. نه، شما در مقام یک سالک جنگجو بهتر است اون اطلاعاتی رو جذب کالبد انرژی خودت بکنی که با قلب خودت هم ارتعاشه، یا در واقع اون دانش و آگاهی رو از من دریافت بکنی که برای مسیر حیاتت دل داره، هوش داره. توجه میکنی؟ نه اینکه همینجور هپروتی هر کی سر چهار راه هر چی میگه لاپایی ول کنه شما همینجور تو هوا بقاپی. نه دیگه اینجوری نیست. بنابراین بر خودتون استراتژی داشته باشی.